اندیشه کن جان من در خاک یکسان می شوی. اندیشه کن جان من در خاک یکسان می شوی. کن توبه پیش از وقت مرگ، فردا پشیمان می شوی. این مکر شیطان ذلیل آلوده کرد ما را بگیل. گوشت بر امر جلیل شادان و خندان می شوی. باش عاشق شیدای او، فرمانبری فرمان او. پایت مکن از راه او، محبوب رحمان می شوی. امروز وقتی بندگی است، نه فرصتی شرمندگی است. زنجیر شیطان را شکن، وارد درگاه می شوی. راهی کشاد در زندگی، بهر ادای بندگی. تسلیم درگاهش بشو، با نور ایمان می شوی. در راه پاک مصطفی باش استوار و با وفا. در محشر روز جزا دو دستی بالا می شوی. گفتا همه دانی همین، سر را بزن تو بر زمین. زیرا پس از دارالفنا آغشته بر خاک می شوی. زیرا پس از دارالفنا آغشته بر خاک می شوی. اندیشه کن جان من در خاک یکسان می شوی. کن توبه پیش از وقت مرگ، فردا پشیمان می شوی. الله مهربان همگی من و شما را برای راست هدایت کند و شرمنده دنیا و آخرت نگرداند و گناه های ما را مغفرت، توبه های ما را مقبول و دعاهای ما بنده پر از خطا را مقبول درگاه و در روز جزا از شفاعت پیامبر خود صلی الله علیه و سلم نصیب روز گرداند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.